تو دنیا 10 تا جنگنده معروف وجود داره که ممکنه اسمشون رو نشنیده باشین یا اگرم شنیدین اطلاعات خیلی کمی از اونا داشته باشین. شماره 1 یاک 130 یک جت آموزشی رزمیه که هدف اصلی ساخت این جت ساخت یک جت آموزشی بود، اما این هواپیما توان رزمی داره و دارای جایگاه تسلیحاتی زیر بال و توانایی حمل موشک فروسرخ R-73 و بمب و راکتبر هدایت شونده و بمب هدایت اپتیکی 500K رو داره. تو شهریور 402 وارد نیروی هوایی ارتش ایران شد. این جت برای آموزش خلبانان جت سوخو 35 خریداری شد که دارای مادون صوت و فاقد رادار و یا سیستم‌های تسلیحاتی مدرن و برد بلنده. وظیفه این جت عملیات‌های نظامی پیچیده نیست و وظیفه اول اون آموزش و وظیفه دوم پشتیبانی هوایی نزدیکه و این جت عملاً تو دسته هواپیماهای آموزشی قرار میگیره. جنگنده شماره 2 سوخو 35 روسیه. جنگنده چند منظوره سوخو 35 یک ویرایش پیشرفته تر از سوخو 27 و برای صادرات به جای سوخو 27 و میگ 29 پیشنهاد میشه. این هواپیما تو سال 2012 توسط نیروی هوایی روسیه به خدمت گرفته شد. سوخو 35 یک جنگنده بسیار سریع با قابلیت مانور بالا و برد طولانیه که قابلیت پرواز تو ارتفاعات بالا و حمل تسلیحات سنگین رو داره. این هواپیما برای بعضی از جنگنده های اروپا یک تهدید به شمار میاد. سوخو 35 در اصل یک جنگنده برتری هواییه اما قابلیت حمله هوا به زمین رو داره. این جنگنده 12 جایگاه حمل سلاح زیر بال و بدنه خودش داره و میتونه مقدار زیادی مهمات رو با حداکثر وزن 8000 کیلوگرم حمل کنه. موتورهای قدرتمند این هواپیما امکان سوپر کروز تو بردهای طولانی رو به اون میدن و بدون استفاده از پسسوز جنگنده رو به سرعت مافوق صوت میرسونه. موتورها از جهت‌دهی سه‌بعدی بردار نیروی تراست استفاده میکنن و قابلیت مانور بالایی به پرنده میدن. اخیراً یک جنگنده برتری هوایی دیگه به نام سوخوی پاکفا تو روسیه در حال توسعه است. جنگنده شماره 3 قاهر 313 نام یک جنگنده با سرنشین که نمونه اولیه اون بیش از 10 سال قبل با حضور رئیس جمهور همون وقت با مأموریت پشتیبانی نزدیک هوایی رونمایی شد. طول قاهر 313 14 متر و عرض اون 5 متر عنوان شد. این جنگنده یک هواپیمای یک موتوره تک سرنشین بود که تو زمان رونمایی شدن اون عنوان شد. این جنگنده دارای سطح مقطع راداری کمه و تو بدنه اون از مواد پیشرفته استفاده شده. همچنین عنوان شده این جنگنده قادر از انواع تسلیحات بومی استفاده کنه و قابلیت پرواز تو ارتفاع کم رو داره. شماره 4 جنگنده یورو فایتر تایفون ساخته شده توسط اتحادیه اروپا. تو سال 1986 برای توسعه یک جنگنده چند منظوره جدید با کاربرد رهگیری و قابلیت حمله زمینی، یورو فایتر با شرکت کشورهای آلمان، ایتالیا، انگلستان و بعدها اسپانیا تشکیل شد. این هواپیما موشک‌های پیشرفته اروپایی را حمل می‌کنه و از یک سامانه اویونیک بسیار مدرن و جامع بهره میبره. ادعا شده که تایفون نیمی از قابلیت‌های F-22 رپتور آمریکایی رو داره. به نظر میرسه که تایفون نسبت به جنگنده‌های F-15F، رافل فرانسوی، سوخو 27 روسی و بسیاری از جنگنده‌های دیگه برتری داره. یوروفایتر قدرت دفاعی هوایی اروپا رو تا قرن 21 به خوبی حفظ میکنه. شماره 5 جت جنگی کوثر. این جنگنده هم بر پایه F5 طراحی شده، اما نکته مهم و قابل توجه اون طراحی و ساخت کامل بدنه تو ایرانه. موتور اون موتور بومی اوجه که هم بر اساس موتور G85 F5 ساخته شده. این پرنده کابین دیجیتال با نمایشگرهای رنگی داره و به 2 مدل تک سرنشین و 2 سرنشین تولید شده و با توجه به بهای 20 میلیون دلاری هر فروند از این هواپیما، از اون تنها برای مانورهای رسمی و میادین جنگی استفاده میشه. این جت جدیدترین محصول صنایع هوایی ایران محسوب میشه که تو سال 97 رونمایی شد.
تا به حال و طبق آخرین اخبار 32 فروند از این هواپیما ساخته شده و خط تولید همچنان به دنبال بروزرسانی و تولید بیشتر از این جنگنده است. مهمترین مزیت پروژه ساخت جنگنده بومی کوثر رو میشه حضور شرکت‌های دانش بیان و دانشگاه‌های صنعتی کشور تو اون دونست. تو این پروژه 10 دانشگاه کشور به همراه 72 شرکت پیمانکار، 44 شرکت تأمین کننده و چندین شرکت دانش بیان همکاری داشتند. جنگنده شماره 6 بوینگ F-22 رپتور ساخت کشور آمریکا. جنگنده برتری هوایی F-22 رپتور تقریبا برای رادارها نامرئیه. این هواپیما مجموعی از تسلیحات قدرتمند رو با خودش حمل میکنه. F-22 پیشرفته ترین و گرونترین جنگنده‌ایه که تاکنون ساخته شده. بسیاری از حسگرها و اویونیک های این هواپیما محرمانه باقی موندن. موتورهای رپتور به هواپیما امکان سوپرکروز تو بردهای طولانی رو میده و نازل‌های TVC و سامانه کنترلی FW سلایه اون باعث شده که این جنگنده بسیار مانورپذیر باشه. F-22 تو آغاز تنها به عنوان یک جنگنده برتری هوایی معرفی شد، اما بعدها قابلیت ضربتی به اون اضافه کردن و این هواپیما تا به حال به هیچ کشوری، حتی کشورهای متحد و کشورهای ناتو صادر نشد و در حال حاضر بهترین جنگنده است. شماره 7 جنگنده صاعقه. این جنگنده قرار بود مشابه F-14 تامکت 2 سرنشینه و 2 موتوره باشه، اما در نهایت بر پایه F-5 ساخته شد که دارای 2 اسکان عمودی وی شکله. این جنگنده دارای سامانه هشداردهنده راداری HUD درون کابین، پرتاب کننده شراره، رادار ارتقا یافته و سامانه ناوبری جنگیه. این جنگنده از اولین نسخه بمب افکن‌های ایرانیه که قابلیت مانور و عملکرد مناسب جنگی رو نشون داده. اولین پرواز این جنگنده تو سال 2004 انجام شد و بعد از اون تو سال 2007 اولین رونمایی خودش رو با موفقیت پشت سر گذاشت. نسخه دوم این جنگنده با اسم صاعقه 2 تو سال 2015 از سوی ارتش رونمایی شد. شماره 8 جت آموزشی سیمرغ. این جنگنده در واقع همون F-5 تک سرنشینه که با افزوده شدن یک کابین اضافه به پشت اون تبدیل به یک هواپیمای آموزشی برای ایران شد و از این هواپیما تنها برای کاربردهای آموزشی استفاده میشه و به دلیل قدیمی بودن تکنولوژی و نبود امکانات و قابلیت‌های بروز نظامی تو اون امکان حضور تو جنگ و نبرد واقعی رو نداره. از مزایای این جنگنده میشه به قیمت پایین ساخت اون، دسترسی راحت به قطعات یدکی، کارکرد آسان و ساده اون اشاره کرد. شماره 9 جنگنده آذرخش. این جنگنده بر پایه F-5 ساخته شد و اساس اون F-5 های دست دوم کشور اتیوپی هستند. این پرنده تو ایران مجهز به سامانه هشداردهنده راداری، پرتاب کننده شراره، رادار گرف و سامانه HUD شده. از این سامانه تا الان تو میدان عمل واقعی استفاده نشده، اما میشه نحوه کارکرد اون رو تو مانور نظامی برگزار شده تو ایران مشاهده کرد. و اما در آخر فالکن F-16 لاکهید مارتین آمریکا. F-16 نمونه جایگزین سبکتر و ارزونتر F-15 ایگل بود. برخلاف F-15 که یک جنگنده رهگیره، F-16 یک پرنده چند منظوره با توانایی حمله هوایی و زمینیه. F-16 تو تعداد بالا تولید شد و تو جنگ‌های مختلفی شرکت کرد. بیش از 4500 فروند از این جنگنده ساخته شد. F-16 به طور گسترده‌ای صادر شد و تو سرتاسر جهان تو 26 کشور عملیاتیه. این هواپیما کوچیک اما مانورپذیره. کانوپی F-16 برای بهبود دید خلبان به صورت یک تکه طراحی شد. کانوپی F-16 برای بهتر کردن دید خلبان به صورت یک تیکه طراحی شده. این جنگنده هنوز در خدمت نیروی هوایی آمریکا قرار داره و تا سال 2025 عملیاتیه.
و اما در آینده این پرنده با F35 لایتینگ 2 جایگزین میشه. و اما رسیدیم به پایان این بخش از ویدیوهای جذاب و دانستنی نظامی ما. امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشید و اگر تسلیحات نظامی از جمله اسلحه و غیره مد نظرتون هست که دوست دارین از بررسی اون مطلع بشین، توی کامنت ها بنویسین، حتما به صورت یک ویدیو براتون منتشر میشه.